سلام مجدد عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب و خوش و عالی باشه. توی این ویدیو قرار هستش که ما یک نکته خیلی مهمی رو بهتون آموزش بدیم، اونم نکته به نام دیسکانت و پریمیوم هست که این نکته تکمیل کننده موضوع سقف و کف ها هستش که اگر ویدیوی ساختار رو ندیدید حتما مراجعه کنید و اون ویدیوی ساختار رو تماشا بکنید، چون که اگر اون ویدیو رو نبینید این ویدیو برای شما نامفهوم خواهد بود. بیایید با هم دیگه بریم روی چارت. بچه ما یک روند صعودی اینجا داریم که بعدش تغییر روند حاصل میشه و روندمون میشه نزولی. این سقف و کف های ماست. خب زمانی که بر فرض مثال BOS اینجا اتفاق میفته، یعنی اینجا وقتی که باس ما داریم، من از شما یه سوالی میپرسم. زمانی که باس داریم قیمت اینجا رو شکست، این سقف رو رد کرد، آیا میدونیم که قیمت میخواد تا کجا بره و بعد از اون پولبک بزنه یا اصلاح بکنه؟ خیر، نمیدونیم. پس صبر میکنیم قیمت حرکت خودش رو انجام بده. خب میگیم که روند صعودیه، ما کی باید وارد معامله لانگ بشیم؟ طبیعتا وقتی که این سقف شکست بلا فاصله ما وارد معامله لانگ نمیشیم. خب وارد معامله لانگ اینجا بشیم، استاپ لاسمون رو کجا بذاریم؟ استاپ لاسمون رو ما باید مثلا بذاریم این زیر. تا کجا؟ آیا میدونیم قیمت میخواد تا کجا حرکت کنه؟ نمیدونیم. پس یک معامله اینجا مثلا میگیریم که اصلا نه ریسک بریوارد خوبی داره، نه حد ضررش جای خوبیه، نه اصلا میدونیم تارگت رو باید کجا بذاریم. پس ما میایم چیکار میکنیم؟ این کف تا این سقف رو به دو بخش تقسیمش میکنیم. به قسمت بالایی که توی اینجا الان مشخص میکنید، یعنی ما فرض کنید یه همچین حالتی داریم، اینجا میشه نقطه صفرمون، اینجا میشه نقطه نیم و اینجا میشه نقطه یک. به قسمت بالایی یعنی اینجا میگیم ناحیه پریمیوم، به قسمت پایینی میگیم دیسکانت. قسمتی که تخفیف داره، قیمت ها ارزون تر از اینجان و شما همیشه باید در ناحیه دیسکانت خریدار باشید، در ناحیه پریمیوم فروشنده. پس صبر میکنید وقتی که قیمت به سمت پایین برگشت و وارد محدوده دیسکانت شد، یعنی این ناحیه. حالا توی این ناحیه میتونید یک POI پیدا کنید، میتونید یک بیس خوبی پیدا کنید، میتونید یک محدوده حمایتی پیدا کنید و روی اون اگر شما تاییدیه دیدید بهتون تریگر ورود داد، وارد معامله میشید. خب اینجا مثلا من وارد معامله میشم، تریگر ورود هم به من داد. تارگت اولتون میشه سقف قبلی که تو ناحیه پریمیوم بوده. یعنی در نواحی پریمیوم شما میتونید فروشنده باشید، میتونید سیو سود کنید، میتونید سودتون رو از بازار برداشت بکنید. پس حواستون کاملا به این مورد باشه. الان اینجا دوباره قیمت رفته بالا، این سقف رو شکسته و به من BOS داده. خب بعد از شکست این آیا من میدونم که قیمت تا کجا میخواد رشد کنه به سمت بالا؟ طبیعتا نمیدونم. پس من اگر بیام اینجا یک معامله خرید بعد از این شکست واردش بشم، حد ضررمو بگم میذارم این پشت، یه همچین ریسک به ریواردی میگیرم که اصلا منطقی نیست. ولی من اگر بیام نواحی 0 و 1 رو مشخص کنم، متوجه میشم که زیر این خط ناحیه دیسکانت من هستش و من میتونم توی این ناحیه دیسکانت یک محدوده رو پیدا کنم، حالا روش برای اثبات در تایم فریم بالاتر خرید انجام بدم، یا میتونم وارد معامله لانگ بشم.
قیمت که اینجا اومد، تریگر ورود رو شما دیدید، استاپ لاستون رو میتونید بذارید این زیر. تارگت اولتون مثلا میشه سقف قبلی. شما این ریسک به ریوارد رو با این ریسک به ریواردی که این بالا وارد میشدین نگاه کنید. خب درسته که قیمت مثلا توی این مثال نیومد حد ضرره که شما اینجا قرار داده بودید رو بزنه و برگرده به سمت بالا. نکته اینجاست که شما وقتی که قیمتتون به حالت سر به سرتون برسه، اینجا وارد شده بود، به حالت سر به سرتون برسه، خب تازه توی این معامله شما روی سر به سرید 0% سود یا ضرر، ولی اینجا قیمت یه حرکت خوبی کرده، حداقل یه ریوارد 1 رو به شما داده. پس حواستون به این ناحیه دیسکانت و پریمیوم باشه که بتونید نواحی خرید و نواحی فروشتون رو مشخص کنید. بعد از اینکه قیمت وارد ناحیه پریمیوم میشه، شما میتونید نسبت به واکنش قیمت به نواحی حالا مقاومتی که اینجا هست معامله خودتون رو ببندید، یا معامله خودتون رو باز نگه دارید، یا معامله خودتون رو سیو سود بکنید. به هر حال در محدوده پریمیوم شما مجاز به فروش اون دارایی خواهید بود. مثلا اگر چارت شما چارت هفتگیه، چارت شما چارت روزانه است، نواحی دیسکانت و پریمیومتون رو مشخص کردید، اگر قیمت اینجاست شما میتونید صبر کنید توی همون تایم فریم قیمت برسه به یک ناحیه پریمیوم، اگر خریدار بودید بعد اونجا بفروشید. من بیام این سقف و کف های دیگر رو اینجا مشخص کنم. ببینید از کف میکشید به سمت سقف، از سمت کف میکشید به سمت سقف. حالا این ابزارش کجاست؟ توی این گزینه سوم گن باکس میشه این ابزار. حالا تنظیماتش هم من اینجا روی صفحه برای شما میارم، میتونید از اینجا اسکرین شات بگیرید و طبق همین تنظیمات اعداد رو ست بکنید و تنظیماتش رو انجام بدید. در روندهایی که نزولی هم و به سمت پایین دارن میان، خب ما اینجا یک چنج آف کرکتر داریم طبیعتاً، چون آخرین کفی هستش که منجر به آخرین سقف ما شده و بعدش شکسته شده. ما اینجا یک چنج آف کرکتر داریم، بعدش یک BOS داریم. خب این سقف و این کف دوباره از سمت بالا به سمت پایین میکشه. پایین دوباره دیسکانت، بالا دوباره پریمیوم، هیچ فرقی نمیکنه. خب فقط اگر روندتون صعودیه، اول میخواید بکشید از کف میگیرید به سمت سقف میکشید. اگر روندتون نزولیه، از سقف به سمت کف میکشید. میبینید یک حالت زبدری قرمز و زرد برای من شکل تشکیل میشه و حواستون باشه که همیشه اون ناحیه بالا پریمیومه و ناحیه پایین هم همیشه دیسکانت. در یک روند نزولی تا زمانی که قیمت وارد محدوده پریمیوم نشده شما نمیتونید معامله فروش باز کنید. نه که نتونید، درست و منطقیش اینه که وایسید قیمت وارد این ناحیه بشه. چرا من همچین حرفی میزنم؟ چون هممون دیدیم وقتی که کفی شکسته میشه قیمت همون جوری به سمت پایین ریزش نمیکنه تا ابد بخواد بریزه، تا یه جایی میاد و بعد دوباره برمیگرده به سمت بالا. خب اگر بخواد بیشتر بریزه از اینجا دوباره میریزه، اگر نخواد که دوباره برمیگرده به سمت بالا. پس حواستون باشه وقتی سقف یا کف میشکنه بلا فاصله وارد معامله نشید، ذره صبر بکنید ببینید که قیمت کجا میره کجا میاد. نسبت به این نواحی دیسکانت و پریمیومتون میتونید تصمیم بگیرید. قیمت ریزش کرد، ما اینجا مثلا وارد معامله فروش شدیم. در نواحی دیسکانت ارزان فروشی شما مجاز به فروختن اون داراییتون هستین، مجاز هستین معامله شورتتون رو ریسک فری کنید و معاملتون رو حتی ببندید. اولین تارگتتون هم میشه کف قبلیتون. مجدد یک مثال من اینجا بزنم. ببینید اینجا BOS داشتیم، از سقف به کف رسم میکنیم. بعضا ممکنه قیمت بیاد فقط به اون میدلاین واکنش نشون بده برگرده، هیچ مشکلی نداره، ولی متوجه میشید که قیمت به این مرز رسیده.
از اینجا به بالا فروشنده این، از اینجا به پایین خریدارید. اوکی، بریم با هم دیگه روی چارت. مثلا این ناحیه کف منه، اینجا سقف منه. این کف منجر به BOS شده و قیمت رفته برای من چیکار کرده؟ سقف جدیدی رو زده. حالا من اگر قرار بود اینجا وارد معامله خرید بشم، بذارید من این رو بکشم برای شما. اینجا یک BOS ما داریم، یک باس داریم. قیمت اگر قرار بود بعد از شکستش من بلافاصله وارد خرید بشم، بگم آخ جون سقف شکسته شد خرید کنم، استاپمو بذارم زیر این کف، میبینید که قیمت همین که رفته بالا اومده پایین. یک اصلاحی رو به سمت پایین داشته. تا کجا؟ تا این ناحیه. اینجا مثلا یک محدوده‌ای بوده که قیمت اومده به اینجا واکنش نشون داده و من میتونستم اینو اینجا وارد معامله بشم. تارگت اولم اگر سقف قبلی می بود، تا زمانی که بخواد به اون سقف قبلی برسه من انقدر تو سودم. خب این معامله خیلی زیباتر و قشنگتر از این معامله است. درسته جفتشون تا اونجا رفتن، ولی این خیلی منطقی تره، حد ضررش کوچیک‌تره، ریسک به ریواردش بیشتره. خب این معامله رو با چه ابزاری شما میتونید بگیرید؟ ببینید من دوباره این رو بیارم، از سمت کف به سمت سقف بکشم، متوجه میشید که این ناحیه ببینید توی زیر این خط زرده، پس توی محدوده دیسکانته، پس یک معامله درست ما انجام دادیم. یا مثلا یک مثال شورت هم من بزنم برای شما. خب ما اینجا یه سقف داریم که این سقف اومده این کف رو زده. خب قیمت دوباره به سمت بالا برگشته و اونجا ریخته به سمت پایین. این ابزار رو اگر بردارم بکشم، میبینید که قیمت رفته به محدوده توی ناحیه پریمیوم واکنش داده و به سمت پایین ریزش کرده. پس توی پریمیوم ها میتونید فروشنده باشید در روندهای نزولی و توی دیسکانت ها میتونید خریدار باشید در روندهای صعودی. امیدوارم که این آموزش هم مورد استفاده شما عزیزان و همراهان عزیز قرار گرفته باشه و اگر که مبحث ساختار رو، سقف و کف ها رو ندیدید، حتما توصیه میکنم ویدیوی مربوط به ساختار رو تماشا بکنید. موفق و مؤید باشید. روز خوش.